گفت دختر جان قتلگارو برا چی میخوای؟ گفت آخه هنوز بابام آب نخورده. من یه کبوتر بچم، بال منو نبندی، خیلی کوچیک دل من به عشق من نخندی. از روی نی گریه نکن به حال پیرهن من، اگر رو نی خسته شدی بشین به دامن من. سوره یوسف بخونید گم شده پیدا شده، قرآن نخونه ای بابا جون زخم لبت وا شده. عدو به آن گرفتم زد و به او گفتم بزن مرا که یتیمم، بهانه لازم نیست. کاش اون روزی می اومدی، اگه جرأت داشتی اون روزی می اومدی که عمو عباس داشتم. زود برات آب آوردن، گفتن آفتاب بهت خورده زودی تشنت میشه. صورتش کبود بود، خسته بود، زیر آفتاب بود. همچی که گفت به من آب بدید آقام، یه مقدار آب داری به من بدید تا بهش داد. گفت راه قتلگاه کدومه؟ گفت دختر جان قتلگارو برا چی میخوای؟ گفت آخه هنوز بابام آب نخورده.